درود دوستان گلم، یاشار هستم. به چنل آرتیم یاش تریدر دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر من می‌بینید حال دلتون عالی باشه و از نعمت سلامتی برخوردار باشید. و اگر احیانا دل مشغولی، نگرانی تو دلتون هست، از خدای مهربون میخوام که در کوتاه‌ترین زمان ممکن این دل مشغولی‌ها و ناراحتی‌ها رو از دلتون بیرون بکنید، چرا که شما شایسته آرامش تو قلب و روحتون هستید که جان و دلتون بهش نیاز داره. خب نوبتی هم باشه، نوبت تحلیل داگز دوست داشتنی ممکوین رتبه 155 کوین مارکت کپش هم به 383 میلیون دلار رسیده. تو یک روز گذشته 13% افزایش قیمت و تو 7 روز گذشته فکر میکنم نزدیک 38% افزایش قیمت داشته دوستان. خب بر اساس درخواستی که دوستان داشتن ما به خواستشون احترام میذاریم و سعی میکنیم که این چارت رو مورد بررسی قرار بدیم، هرچند که من چندین تحلیل در مورد داگز گذاشتم. دوستان گاهی اوقات آپدیت کردن تحلیلات تا بیای ویدیو بگیری و اینا ممکنه طول بکشه، به خاطر همین چنل منو داشته باشید، آرتیم یاش تریدر، در مورد تحلیل همه ارزهای کریپتوکارنسی، بازار فارکس، خود بیت کوین من روزانه چندین تحلیل میذارم. فرصت نمیشه برای همه‌شون من بخوام ویدیو بسازم و حتی معامله هایی که میگیرم رو اگه میخواید با من داشته باشید حتما چنل تلگرام منو داشته باشید، آرتیم یاش تریدر حتما داشته باشید. داخل آدرس دقیقش هم داخل کامنت ها پین میکنم که بتونید چنل منو داشته باشید که بتونید آپدیت رو سریع داشته باشید، چون من تا بیایم یه ویدیویی رو تحلیل کنم، آپدیت بذارم، ادیت بذارم، داخل به یوتیوب بذارم ممکنه طول بکشه. من آپدیت سریع رو داخل چنل میذارم که بتونید اینجا استفاده بکنید. دوستان خیلی از دوستان مخصوصا دوستان ایردراپی که توی انجمن ایردراپ ایران که تشکیل دادیم و اونجا ایردراپ های خوب در واقع معرفی میکنیم، بچه‌ها رو راهنمایی میکنیم، مشکل داشته باشن جواب میدیم بهشون. خیلی ها از من میپرسن تو پی وی که آقا ما ایردراپ ها ارزایی که از ایردراپ به دست آوردیم مثل داگز و همستر و ایکس امپایر بفروشیمش یا نه؟ در جواب سوال همه این دوستان من گفتم مگه چقدر به شما داده که بخواید بفروشید؟ حالا 30 40 50 دلار حد اکثر به شما داده، اونم تازه داگز از همه بهتر عمل کرد، دمش هم گرم. این 40 50 دلار مگه قراره زندگی تو عوض بکنه؟ پس صبر بکنید، بولران نزدیکه و امروز بیت کوین به 80,000 دلار رسید، به مرز 80,000 دلار رسید. یه چیزی میدونستم که میگفتم نفروشید، میدونستم که هنوزم که هنوز فرصت فروش نیست. البته برای یه سری از دوستان فرصت فروش هست، داخل چارت براتون توضیح میدم دوستان. خب در مورد مارکتش هم که صحبت نکنیم دیگه، اکثر صرافی‌ها لیست. این نکته رو اضافه بکنم که بایننس صرافی نیست که هر مم کوین رو لیست بکنه، تمام جزئیات پروژه رو مورد بررسی قرار میگیره، حتی ملاقات حضوری ممکنه داشته باشه با فاندرهای خود پروژه و همه گونه اطلاعات رو از خود اون ارز مورد نظر در واقع پرسجو میشه، بررسی میکنه، بعد در واقع ارز مورد نظر رو لیست میکنه. به خاطر همین بهتون گفتم داگز از جزء ارزهای هستش که آینده خوبی میتونه داشته باشه با توجه به اینکه داخل بایننس سریعا لیست شد. پس همیشه لیست شدن داخل بایننس میتونه فاکتور مناسبی باشه روی ارزش یک ارز که بتونیم تشخیص بدیم آینده خوبی داره یا نداره. البته 100% همیشه اینجوری نیست، ولی لیست شدن داخل بایننس همیشه یک فیلتر خوبیه، یک فاکتور خوبیه برای شناسایی یک ارز خوب. خب بریم روی چارت ببینیم چه میتونیم داخل چارت ببینیم. ببینید دوستان، بعد اینکه توی تحلیل‌های قبلی اگر شما توجه کرده باشید تو این محدوده بودیم، محدوده تقریبا 201 بودیم که من اشاره داشتم که دوستان این محدوده اگه بشکنه کف قیمتی رو واقعا نمیشه تشخیص داد مگر اینکه از همون قانون همیشگی استفاده بکنیم. البته یه چیز 100% نیست که بگیم بعد از لیست شدن معمولا فشار فروش دوستانی که ایردراپ کار میکنن میخوان سریع بفروشن به زخم زندگیشون بزنن یه 70-80% باید ریزش کنه که تقریبا این اتفاق افتاده. ببینید تقریبا رو 71%. حالا اگر از سقفش هم بگیریم ببینید 74-5%، یعنی بین 70 تا 80% معمولا ارزها ریزش میکنن. اما الان موقع فروش هست. دو نکته وجود داره. من که خودم یه پله اینجا خریدم، یه پله هم اینجا خریدم. من الان سر به سرم آیا موقع فروش من است؟ خیر. پس من الان موقع فروش من نیست. من یک تجربه خیلی
تو این 15 16 سال که کسب کردم در مورد معامله اثبات، من هیچ ارزی رو در ضرر نمیفروشم. حتی اگر صفر بشه میگم صفر شده، اشکال نداره صفر شده. چون بارها شده ارزایی رو مثلا $100 $200 ازشون خریدم، بر فرض مثال خریدم، این $100 $200 تا $10 هم کاهش پیدا کرده، اما بعد 5 6 ماه 7 ماه همون $100 هم تبدیل شده $300-400. پس ارز دیجیتال خیلی صبر میخواد. اگر بد موقع خرید کردی باید صبر بکنی سیکل بازار برگرده. اگر تو صف خریدی باید صبر بکنی، قیمت بالاخره برمیگرده به نقطه اصلی، اگر اون ارز درستی باشه، اگه اون ارز درستی باشه. اما دوستانی که خب اینجا خریدن که خب 100% اونها هم نباید بفروشن، اما یه سری دوستان ممکنه اینجا خریده باشن، خب تو همین محدوده خریده باشن و 304 مثلا 304، بله شما 70-80% الان تو سودی، باید بفروشی. الان 80% رفتی تو سود، 70% رفتی تو سود، چرا نفروشی؟ میتونی بفروشی، اون رقم میتونه الان زندگی تو عوض کنه. اگه اینجا تقریبا $50-60 خریده باشی، خب اینجا الان نزدیک 70% تو سودی، میتونه تقریبا زندگیت رو یه تکونی بده، مثلا یک کوچولو تکون بده، یک مایحتاج زندگیت رو عوض بکنه. میتونی اینجا بفروشی و تو اصلاح دوباره حتی اضافه بکنی و خرید بکنی. اوکی، پس فروش، نقطه فروش بستگی داره شما چه محدوده خریدید. آیا داگز سعودی شده؟ خیر، هنوز سعودی نشده. ابتدا ما یه تحلیل خیلی ساده کلاسیکی میکنیم. ببینید دوستان، این روندیه که ما داریم، روند نزولیه. آیا شما در اینجا هایر های میبینید، یعنی سقف جدید میبینید؟ به اصطلاح نه. یه های اینجا داریم، یه های اینجا داریم. به اصطلاح نقطه فیک اوت پازها توی RTMشون میگن. اوکی، سوینگ هایی که ما داریم، اوکی، هایی که تو تایم فریم 4 ساعته داریم ببینیم تو صرافی بایننس. آیا اینا رو پشت سر گذاشتیم؟ آیا شکسته شده؟ خیر، کاملا کلاسیک. اولین نشونه تغییر روند یک هایر های هست. البته همیشه اینجوری نیستا، این یک نشونه کوچیکش هستش، چون خیلی موقع ممکن اصلا جعلی باشد. چون دوستان حمایت و مقاومت ها توی تحلیل کلاسیکی بسیار ارزشمندن توی تحلیل های کلاسیک، اما حمایت و مقاومت ها اکثرا جعلی هن، یعنی سطوح جعلی هن، هانت میشن. اما حمایت و مقاومت ها گاهی بریک اوت میشن، اما گاهی اوقات فیک اوت میشن و سطح جعلی هن، یک نقدینگی هستند. ما توی RTM با ترو ساپلای دیمند ها کار داریم، یعنی حمایت و مقاومت های واقعی که توی ظاهر چارت دیده نمیشه. اگه میخواید اینا رو یاد بگیرید، پلیلیست پرایس اکشن پیشرفتی RTM به صورت رایگان در اختیار دوستان قرار دادم، برید حتما پلیلیست داخل توضیحات قرار دادم، حتما اونا رو ببینید. پس ما هنوز حتی بخوایم کاملا کلاسیکی هم اینو تحلیل بکنیم به روش‌های بسیار قدیمی، این هنوز هیچ گونه تغییری ما ایجاد نکردیم. ببینید دوستان، ما یه پاز اینجا داشتیم، در ورود شکست و تا انتهای پاز ما حرکت قیمت رو داشتیم، این دور از انتظار نبود. ما اینجا الان یه سوینگی تشکیل دادیم، اوکی، اما در خروجی این پاز هنوز شکسته نشده، یعنی محدوده‌ای که باید بشکنه، ما بگیم که قیمت بشکنه و بره به طرف بالا، هنوز شکسته نشده. این باکسی که شما می‌بینید در محدوده 83 الی 81 من گذاشتم، چیزی نیست که الان گذاشته باشم، این چیزیه که تو تحلیل قبلی هم هست، ویدیوی قبلی رو ببینید، این باکس رو من گذاشتم، گفتم خیلی مهمه. ببینید قیمت چطوری چه واکنش دقیقی بهش داده، چون در واقع بهش برای پاز بالاست. و این محدوده‌ای هم که اینجا گذاشتم، گفتم بشکنه، پول بک داریم تا اعماق زمین مشخص نیست چیه، خیلی مهمه. یعنی ما اگه بخوایم چه موقعی میگیم کاملا صعودی شده، 2 تا محدوده است، یکی با ریسک پایین، یکی با ریسک بالا. اول اینکه این بشکنه، سقف چنده؟ 11 2011 1.1 سنت 2011 بشکنه، بله تو بازگشت قیمت ما میتونیم بازار رو دیگه توی داگز سعودی ببینیم. اوکی، اما مرحله بعد
حداقل دیگه این باکس قرمز یا این خط سفید رنگ که سقفش 95 هست 3095 هست و این باکس قرمز رنگ که سقفش 85 هست بشکنه. هنوز نشکسته. یعنی الان با یک محدوده عرضه داره دست و پنجه نرم میکنه. اگه بشکنه ما میتونیم امیدواری داشته باشیم حداقل تا 301 بره دیگه. و محدوده ما چون یه پاز کوچولو هم اینجا داریم، اگر این بشکنه این درشه، این بشکنه تا درب خروجی 201. به قول سلمان انفرادی قلعه هایی که باید یکی یکی فتح بشن و درب ورود و درب خروج دارن. اوکی. خب یه نقطه تصمیم گیری هم اینجا داریم، محدوده مناسبی برای اونایی که نخریدن. حداقل این محدوده میتونه محدوده مناسبی برای خرید باشه. 3062 محدوده اعلام میکنم، یادداشت کنید 3060 الی 30645. حالا تایم فریم پایینتر 30656 میتونه محدوده مناسبی باشه برای خرید کردن. محدوده مناسبی باشه برای خرید کردن، مخصوصا اگر اینو بشکنه و بیاد که دیگه اصلا معرکه هستش. با اطمینان بیشتری میتونید بخرید. اوکی، با اطمینان بیشتری میتونید بخرید. پس فعلا دوستان اونایی که اینجا خریدن همینجاها بفروشن، چون 70-80% تو سودن. اگه اینجاها کسی با من خریده باشه، چون تو ویدیوهای قبلی هم اعلام کردم گفتم اینجاها میتونه محدوده خوبی باشه و میتونه دقیقاً وسط قیمت دیگه، اینجا سر به سرید، پس لزومی نداره بفروشید. اگر اینجاها خریدید که اصلا نباید بفروشید. اصلا اگر ایردراپ دارید قیمت هنوز خیلی پایینه نسبت به نقطه در واقع لانچ شدنش. حداقل به سقفش خیلی فاصله داره. حداقل صبر کنیم به سقف برسه. بعد اولین تارگتی که شما ایردراپیا میتونید بفروشید، اونایی که حتی دارنش نگرش دارید دوستان. 40-50 دلار 20 دلار 30 دلار زندگی کسی عوض نمیکنه. صفر هم بشه هیچ اتفاقی براتون نمیفته. نگران چی؟ پس سقف 3018 میتونه مناسب باشه برای فروش. اونایی که میخوان بخرن اینجا، اونایی که میخوان بفروشن اینجا، عجله نکنید. تارگت دوم کجا میتونه باشه؟ تارگت دوم ما اینجاست. محدوده 45. حداقل محدوده 45 شما باید بفروشید. بین 40 الی 45 میتونه حرکت بزنه. چرا؟ چون بر اساس ببینید مارکت کپ الان 383 میلیون دلاره. اوکی، این اگر از 307 بیاد اینجا، یعنی تقریبا 2 برابر بشه، نزدیک 600-700 میلیون دلار میشه. و اگر همین 2 برابر کنه، تقریبا مارکت کپ نزدیک بیشتر، یک مقدار از 1 میلیارد بیشتر. محدوده حتی 35 هم میتونه مناسب باشه، ولی به نظر من 40 تا 45 محدوده خوبیه برای فروش. سعی کنید تو اگه میخواید بفروشید یه پله اینجا بفروشید، تو اصلاح میتونید اضافه بکنید دوباره و برید برای این سقف بالاتر. یه نکته این در مورد بولرانی که داره اتفاق میفته بهتون بگم دوستان، این بولران اصلی نیست. بولران اصلی نیست. بیت کوین محدوده 80-85 بسیار نقدینگی سنگینی خواهد داشت. احتمالا ما از اونجا اصلاحی خواهیم داشت، با توجه به اینکه روانشناسی بازار رو هم داره نشون میده. ما داریم به سقف طمع بازار میرسیم. حالا من توی ویدیوهای آینده قول دادم که بررسی بازار رو، یعنی اون چرخش‌های ماژور بازار رو با توجه به فاکتورهای روانشناسی بازار هم مورد بررسی قرار بدیم. آموزشش به صورت رایگان قرار بدم که در هیچ پیجی تا حالا در این مورد صحبت نشده که چطوری از فاندینگ ریت ها، از ولاتیلیتی بازار استفاده بکنیم و احساس معامله‌گران رو ازشون استخراج بکنیم رو سر فرصت براتون قرار میدم. اگه حمایت ها مناسب باشه، اگر انرژی مناسب رو داشته باشم، سعی میکنم که این آموزش ها رو برای شما قرار بدم. برای اولین بار توی رسانه فارسی، حتی تو انگلیسی هم همچین چیزی پیدا نمیشه. پس دوستان یه بار دیگه خلاصه میگم، دوستانی که اینجا خریدن اینجا بفروشن، اینجا بخرند. مجددا اگر دوستانی که اینجا خریدن یا اصلا ایردراپ دارن، لزومی دارن نداره. الان یه حرکت کوچیکی از این پایین کرده، مگه از اینجا 80% یه جوری جو میدن که مثلا آقا 80% رشد کرد. 80% کجا رشد کرد؟ از این پایین. شما اینجا میتونید بفروشی، چرا الان باید اینجا بفروشی؟ پس الان موقع فروش نیست دوستان. اولین محدوده 218 میتونید شما بفروشید. اوکی، اونایی که این وسطا خریدم هنوز تازه سر به سرم. برای چی باید
بفروشید دوستان. پس تارگت اول 2.018 و تارگت دوم محدوده 40-35 حداقل یا 40 بعدیش هستش. اگه دوست دارید چارت خوانی رو یاد بگیرید، حمایت و مقاومت های واقعی رو یاد بگیرید، یعنی ترو ساپلای دیمند ها رو یاد بگیرید، دوستان پلیلیست پرایس اکشن پیشرفته RTM میتونه به شما کمک بکنه. در 9 جلسه بسیار بسیار دقیق به روش تدریس FSCM برای شما قرار دادم داخل چنل. همچین آموزشی رو مطمئن باشید به این زبان در هیچ چنلی، در هیچ دوره پولی هم نمیتونید پیدا بکنید دوستان. برید ببینید، اگر غیر این بود بیاید داخل کامنت هر چی میخواد بنویسید. اوکی، بسیار میتونه دیدتون رو به چارت عوض بکنه. و جنبندی کل این 8 جلسه رو هم من توی 28 ستاپ اعجوبه توضیح دادم، اونم به صورت رایگان براتون قرار دادم که هیچ جا از این ستاپ‌ها به شما توضیح ندادن دوستان. دنبال اندیکاتور و اوسیلاتور و نمیدونم مووینگ اوریج و انواع روش های تحلیلی که بر اساس احتمالات هست، بر اساس شکل هست، نمیدونم پرچم و نمیدونم وج و از اینجور داستانا نباشید دوستان. اینا ظاهر چارته، اینا رو همه میتونن ببینن. چیزی که اگه قراره همه ببینن که خب ببخشید همه دیگه بازار یه طرف حرکت میکنه، کی بس ضرر کنه کی سود کنه. پس اونا روش جدید نیستن. اخیراً میبینم که خیلی از چنل ها که قبلا داشتن ایردراپ توضیح میدادن الان زدن تو کار آموزش ترید. این دیگه خیلی اسفناکه. لطفاً هوشیار باشید دوستان، لطفاً هوشیار باشید. من در مورد آموزش و پکیج فروشی هایی که اتفاق میفته تو دنیای ترید و معامله گری خیلی ویدیو دارم داخل چنل من و حتما اون ویدیوها رو ببینید. سعی میکنم توی توضیحات براتون قرار بدم پشت پرده دور فروشان، پشت پرده در واقع روش های کلاسیکی که دیگه منسوخه. همون موقع هم منسوخ بود. بعد 16-17 سال من اینا رو فهمیدم دوستان. پس حواستون باشه، هوشیار باشید. پلیلیست ارز دیجیتال هم برای دوستانی که دوست دارن اطلاعات اولیه دنیای ارز دیجیتال رو یاد بگیرن، ابزارهاشو یاد بگیرن و هر آنچه که نیاز تو این فضا یاد بگیرن، من بیش از 50-60 تا ویدیو توی پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال گذاشتم که اصلا شما رو متحول میکنه. از صفر هم بخواید شروع بکنید اونجا من مطلب گذاشتم و میتونید این قضایی رو یاد بگیرید. تو هر حوزه‌ای قرار اگر شما در واقع رشد بکنید باید اطلاعات کسب بکنید. نه نیاز پیج دوره بخرید، نه نیاز برید هزینه‌ای داشته باشید، چون این آموزش‌ها که من اینجا گذاشتم اصلا تو هیچ دوره‌ای هم وجود نداره. شعار من اینه، همه با هم رشد می‌کنیم. همتون گرم. لطفاً حمایت یادتون نره که انرژی داشته باشیم، ادامه بدیم با هم دیگه. مرسی که تا این ویدیو همراه من بودید. منتظر تحلیل همستر هم باشید، تحلیل ایکس امپایر هم که دیشب گذاشتم. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید واقع شده باشه. لایک، کامنت و حمایت یادتون نره. تا ویدیو بعدی شما رو به خدا بزرگ میسپارم.